مهم این است که در هر دوره از دوره‌ها نقشه دشمن رو بفهمید. درست مثل جنگ نظامی ما میگیم مواظب شلیک توپخانه دشمن باشید در این فضای مجازی. حواستون باشه از این فضا دشمن علیه هویت شما، موجودیت شما، نظام شما، انقلاب شما استفاده نکنه. آمارهای بیپایه میدن، دروغ میگن، نسبت دروغ میدن، چهره‌های مورد قبول مردم را که باید مردم به اینا اعتقاد داشته باشن تخریب میکنن، موفقیت‌های انقلاب رو کتمان میکنن، دروغ انگاری میکنن، ناموفقیت‌ها را، ضعف‌ها را، کاستی‌ها را اگر یکیست 1000 تا جلوه میدن، اگر یک جاست به همه جا تعمیم میدن. دشمن کارش اینه.